حضرت دکتر عبدالحی رحمت الله تعالی علیه که از عرفا هست میگه یه شبی بلند شدم خواستم تهجد بخونم، دیدم خیلی سختمه، این نفس اصلا حاضر نیست که برای تهجد بلند بشه. آخر گفتم بیا با این نفس به توافقی برسیم. گفتم جناب نفس میدونم خسته‌ای، میدونم حالشو نداری، میدونم این تهجدم فرض نیست، بالاخره بخونی خوبه نخونی هم گناهکار نیستی، منم نمیخوام اذیتت کنم، ولی موقع اجابت دعا سلام رحمتهای الهی به آسمان اول رسیده، الان اگه دعا کنی قبول، همین دراز کشیده همین تو رخت خواب دعا کن. میگه نفس اینو قبول کرد. شروع کردم دعا، ربنا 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 دعا. یه خورده که خودم تقویت شدم، نفسم یکم رام کردم، گفتم نفس یکم آداب رعایت کن، همین رو بستره، همین تو تخت خواب سمت قبله. نفس اینم قبول کرد. بلند شدم رو به قبله دستم دراز کردم، دعا ربنا ربنا ربنا. یه خورده خودم اللحاظه چرتم پرید، خوابم پرید و اللحاظ روحانی هم یکم قوت گرفتم، نفسم یه خورده حالا دیره عقب نشینی میکنه. گفتم نفس حالا این موقع شبه، الانم بالاخره برو یه سرویسی برو بیا برای خودت، راحتی خودت، خواب راحت داشته باشی، بعد برگرد بیا. رفتم اونجا، بعد گفت حالا کی همه را اومدی خوابم که دیگه تا اینجا وضوی بگیر. وضو گرفتم، بعد اومدم گفتم نفس تو رو تا اینجا آوردم، این همه تو سر من کلاه گذاشتی، امشب من سرت کلاه میذارم و تهجد رو کامل خوندم. پدرشو در آوردم. این همه اون سر من کلاه گذاشت. دیدیم ما وقتی نماز صبح بلند میشیم ساعت میزنه تا خاموش 5 دقیقه، نفس میگه 5، اینم منم میگم چی؟ بگید قبول جناب. راست میگه، بدبخت که نمیگه نماز نخون، بدبخت که نمیگه اصلا تو بی دین باش و بی نماز باش، میگه 5 دقیقه دیگه بخواب. او چانه میزنه، منم چیکار میکنم؟ قبول میکنم. 5 دقیقه. این 5 دقیقه بعد یه وقت میبینی 20 دقیقه بعد بیدار شدی، الانه که دیگه آفتاب در بیاد بازم نفس میگه 1 دقیقه، فقط یکم چشماتو بمال، یکم قبوله. 1 دقیقه همانو بعد میبینی که خورشید در اومده و فلان، بگیر بخوابیم از فردا انشالله. اینقدری که این نفس اینطوری سر ما کلاه گذاشت. چند دفعه با ما این کار کرده نکرده؟ خیلی آشناست، نه این که من میگم. اینقدری که اینطوری سرمون کلاه گذاشته، خب یه شبی هم ما اینطوری سرش کلاه بذاریم، ما یه جورایی او رو تو مسیر طاعت و بندگی وادارش کنیم به زور. اگر دنبال اینی که نفس خودش بیاد بگه فلانی بیا بریم با هم دیگر الله رو بندگی کنیم، الان دیگه هیچ کاری هم نداری، فارغ البال و بر حالم هستی، اون روز نمیاد. هر جا هستی، تو هر مرحله زندگی هستی، به زور باید این نفس رو وادار کنی. بیان این خودش درست بشو نیست، باید باش مجاهده کنی، باید بجنگی باش. کارت همینه، اصلا تو دنیا برای همین آمدی، کارت همینه. اینقدری که او سرت کلاه گذاشت، تو هم کلاه بذار سرش یه دفعه، تو هم فریبش بده یه دفعه، تو هم وادارش کن یک دفعه به بندگی خدا.